به نظر میرسه زنداداش ازم سیر شده. همه ازت خسته میشن دیگه خانم آرمان. ببین خودتو به چه حال روزی انداختی. مگه همسر من اینجوری؟ میدونی وقتی اینطوری میبینم چقدر اذیت میشم؟ حالا برو خیلی خوب خودتو حاضر کن و به همه نشون بده که چقدر خوشگلی، چون تو همسر منی. یالا तैरती है डूबती है कागज़े से जिंदगी है तैरती है डूबती है कागज़े से जिंदगी है ये एक रोग सा लगा है जाने क्यों दिल में शोर सा मचा है जाने क्यों रब्बा मेरे हाल दा महरम तू आ मुझे पार लगा दे तू ओ रब्बा मेरे हाल दा महरम तू इश्क दा जहर चखा दे तू जब मांगू तब भर दे झोली रहमत देखूं तेरी मैं कोई छू लूं इश्क किनारा किस्मत जागे मेरी وای این رنگ قرمز خیلی بهت میاد. وقتی رژ قرمزم میزنی و علنگوی ستشو هم میپوشی، پس باور کن یه قیامتی توی دلم به پا میشه خانم آرمان. من خیلی دوستت دارم. همه چی درسته؟ راستش همه چی طبیعیه، اما چرا شما اعلام کردید که باردارید؟ منظورتون چیه؟ آخه طبق این نتیجه آزمایش شما باردار نیستید خانم محترم. شما چی دارین میگین؟ اینو من نمیگم، نتیجه آزمایشه. اما دیروز از کلینیک شما تماس گرفتن و نتیجه آزمایش هم مثبت بود و گفتن باردارم. خیلی عجیبه. باشه میگم پرونده‌تون رو بیارن و چک کنم. شما چند لحظه صبر کنید. خانم پرستار لطفاً پرونده زرین فرهان رو برام بیارید. باشه. نگران نباشید، الان پرونده‌تون رو میارن. خانم دکتر توی این پرونده چی نوشتن؟ همونی که قبلا بهتون گفتم عزیزم. این امکان نداره، حتما براتون سوء تفاهم پیش اومده. سوء تفاهم برای من نه، بلکه برای پرستاری که باهاتون تماس گرفته بوده، چون ایشون 2 نفر به اسم زرین آزمایش خون داده بودن و نتیجه آزمایششون حاضر شد. نتیجه مثبت بوده و از شما منفی. این دیگه چجور کلینیکیه؟ شما چجور پرستارایی رو اینجا استخدام کردین که به آدما نتیجه اشتباهی میدن؟ خانم من معذرت میخوام، گاهی اشتباه پیش با میاد. معذرت خواهی شما مشکل حل نمیشه. دل دختر من الان شکست. اگه اون پرستار رو گیر بیارم دهنشو برش میشکنم. بریم زرین. خانم این پرونده رو با خودتون ببرید. این پرونده رو چیکار کنم؟ الان بندازم تو گردنم؟ اصلا پیش خودتون باشه. بریم. دخترم اشکاتو پاک کن، فران الان نبینی. چی شد؟ همه چیز خوبه؟ شما چرا اینقدر دیر اومدی؟ خب پسرم برای چکاب یه خورده زمان میبره دیگه. چه شده؟ گریه کردی؟
نه دشمنش گریه کنه. خب توی این وضعیت گاهی حالش خوبه گاهی حالش بده دیگه. دکتر گفت باید حواسمون بهش باشه تا بچهش سالم بمونه. در ضمن اینم گفت که باید خوشحال نگهش داریم. ها؟ شما نگران نباشین، من حواسم بهش هست. بریم. صبح تا الان همش کارات بد پیش میره. الانم بیرون میرین، حالا یه وقت تصادفی چیزی هم نکنی. چی میگین زن داداش؟ کی گفته که حتما وقتی آدم میره بیرون یه تصادفی میشه؟ ها؟ بهم بگین. صندل جدا شده؟ پاتو دراز کن. تا امروز فقط زنزلیل شنیده بودم، امروز با چشمای خودم دیدم. این زنزلیلی نیست، بلکه عشق. وای خدای من، چی شده خاله؟ اینا ببین پسر، نشونه های قیامت اومده. زن داداشتو ببین. مگه چی کار کرده؟ بهش بگو شوهرش توی این دنیا نیست. سر و وضعشو ببین، واسه ما لباس قرمز پوشیده. این چه حرفی میزنی؟ حالا مگه مسئله مهمیه؟ فرهان، این مسائل بین زناست، من حلشون میکنم، شما داخل برین. چه شده تارا جون؟ چرا روح آرمانو اذیت میکنی؟ اون دیگه تو این دنیا نیست نه؟ تو اینجوری به خودت رسیدی و ول میچرخی. قبلا حق داشتی این کارو بکنی، اما الان این کار مناسب تو نیست. دختر اینو ببر اتاقش، بهش بگو لباسشو عوض کنه. یکی ببینه مسخرمون میکنن، برای خودشون دست میزنن و به ما میخندن. دختر بریم لباستو عوض کنی، بریم. بیا اینجا، باور کن اونم همینو میخواد. مگه به من اعتماد نداری؟ دارم بهت میگم آرمان خیلی خوشحال میشه. این خواهر خوشگل منو ببین، همیشه باید همینجوری ببینمت. مطمئنم الان آرمان خیلی خوشحاله. شما اینجا نماز میخونین و تارا داره اونجا آبروتون رو با خاک یکسان میکنه. چی شده؟ از کی داری حرف میزنی؟ زرین من که اینطوری نیست، حرمت سرش میشه. از این کارا هم نمیکنه. دارم از عروس کوچیکتون حرف میزنم. تارا رو میگی؟ آره دیگه. مگه تارا چی کار کرده؟ اون بیرون داره اسم و رسمتون رو نابود میکنه. نصرت چرا حرفو میپیچونی؟ هرچی هست چرا روکراس نمیگی؟ زنه لباس قرمز پوشیده و تو حیاط واسه خودش قدم میزنه. تازه از بیمارستان اومده، چرا همچین کاری کنه؟ ببینید آبجی، من چرا بخوام به شما دروغ بگم؟ دارم میگم اصلا بیاید با چشای خودتون ببینید. خودتون بیاین، بفرمایید با چشای خودتون ببینید. الان حرفای من باورتون شد؟ آرمان شوهر تو بود و پسر من بود که از پیشمون رفت. اما این کارایی که تو میکنی عزاداری نیست، مسخره بازیه. مادر بودنمو مسخره میکنی. خاله، الان فشار خونتون بالا میره، بریم توی اتاقتون. من خودم آبجیمو میبرم، تو برو آرایشش رو پاک کن. مردم واسه تسلیت میان، نمیخوام به خاطر این مسخرمون کنن. دستارشو بشور. بیا آبجی، بریم تو اتاقتون. بریم دیگه. जलन है कैसी तन में दुखन है कैसी राख हुई है जिंदड़ी लागी अगन है कैसी रब्बा मेरे हाल
चखा दे तू الان سر و وضع درست شد. تارا جون، تو یه زن بیوه هستی. باید اینجوری لباس بپوشی، سفید، حتی رو تختیت اینا هم باید با سفید عوض کنی. پرده هم اینا رو هم عوض میکنم، همشون رو سفید میکنم. در ضمن اون وسایل آرایشت به اونا هم دیگه نیازی نداری. من اینا رو میندازم دور. تارا، از این به بعد لباس سفید میپوشی، پس به لباسای رنگی نیازی نداری. اونا رو هم میندازم دور. تارا جون، من از سر خوشحالی این کارو نمی کنم. اینا دستور خاله. اون وقتی توی اتاق قدیم رنگا رو میبینه خیلی به یاد آرمان میفته. تارا جون، من درد تو رو درک میکنم، همیشه کنارتم. همیشه پیشتم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा